با درود، حسن روحانی از معاون اول خود خواست موارد پرداخت‌های چند ده میلیونی تحت عناوین پاداش و وام مدیران دولتی را شناسایی و گزارش برخورد قاطع را ارائه کند. رئیس قوه قضاییه هم سازمان بازرسی کل کشور را مأمور رسیدگی به موضوع کرده است. رسانه‌های ایران خبر از تجمع گروهی از بازنشستگان ارتش جمهوری اسلامی ایران در اعتراض به میزان حقوق دریافتی در صبح روز یکشنبه 23 خرداد در برابر ساختمان مجلس شورای اسلامی دادند. غلامحسین محسنی اژه‌ای سخنگوی قوه قضاییه گفت که 7 نفر از قاچاقچیان مواد مخدر که به اعدام محکوم شده بودند با ابراز ندامت و پس از آنکه حاضر شدند سایر مجرمان را به دستگاه قضا معرفی کنند اجرای حکم آنها متوقف شده است. روزنامه حکومتی رسالت با اشاره به تعطیلی کارخانه ارج بعد از 60 سال فعالیت اقتصادی نوشت اوضاع کسب و کار در کشور وخیم است. لازم به توضیح است که کارخانجات پارس الکتریک و آزمایش نیز به خاطر مشکلات فراوان تعطیل شدند. به گزارش خبرگزاری هرانا دوشنبه گذشته پسر نوجوانی به خاطر شرایط نامساعد زندگی در خیابان هلال احمر شهر گنبد کاووس از توابع استان گلستان در مقابل مادر خود اقدام به خودسوزی کرد. یک دختر جوان نیز با پرتاب کردن خود به درون رودخانه زیاران به زندگی خود پایان داد. این دختر که از ساکنین شهر آبیک است خود را به درون رودخانه پرتاب کرد که در نهایت به علت حجم بالای آب رودخانه غرق و جان خود را از دست داد. 5 ایرانی دیگر در سوریه کشته شدند. به گزارش خبرگزاری تسنیم یکی از کشته شدگان علی منصوری نام دارد که سرهنگ بازنشسته تیپ 21 زرهی امام رضا و از اهالی شهرستان نیشابور بوده است. هفته گذشته نیز 3 عضو سپاه در درگیری‌های حلب جان خود را از دست دادند که یکی از آنها از افسران ارشد سپاه بود. پاسدار محمد پاکپور فرمانده نیروی زمینی سپاه پاسداران گفت نیروهای تحت فرماندهی او 1 گروه از شبه نظامیان وابسته به پژاک را در شمال غرب کشور کشته است. مناطق کردنشین شمال غرب ایران کانون فعالیت گروه پژاک است. تیم ملی کشتی آزاد ایران در دور نهایی بازی‌های جام جهانی از صد حریف پرقدرت خود روسیه گذشت و برای 5 سال پیاپی قهرمان جهان شد. سخنگوی نیروی انتظامی ایران از درگیری بین گروه جیش العدل و ماموران انتظامی در منطقه خاش خبر داد. سعید منتظرالمهدی بدون ذکر جزئیات اعلام کرد که این گروه قصد انجام عملیات تروریستی داشته است. ارتباط نازنین زاغری شهروند بریتانیایی ایرانی تبار که در بازداشت به سر می‌برد با خانواده اش قطع شده است. همسر بریتانیایی او احتمال می‌دهد که این بی‌خبری ناشی از انتقال او به سلول انفرادی باشد. دادستان عمومی و انقلاب زاهدان علیه رئیس دانشگاه سیستان و بلوچستان اعلام جرم کرد. انتشار فیلمی از مراسم پایانی جشنواره اقوام در این دانشگاه که تعدادی از دانشجویان پسر را در حال رقص نشان می‌داد دلیل اعلام جرم بوده است. کمیته انضباطی دانشگاه سیستان و بلوچستان 7 دانشجو را نیز به دلیل رقص در این جشنواره برای چند ترم از تحصیل محروم کرده است. دور جدیدی از اعمال فشار به کارگران معترض آغاز شده است. کارگران پیمانکاری شهرداری منطقه 4 اهواز پس از تجمع و مطالبه دستمزد معوقه خود دستگیر شدند. کارگران معترض معادن البرز شرق شاهرود نیز به بازداشت تهدید شدند. روزنامه قانون چاپ تهران به دلیل انتشار گزارشی درباره ندامتگاه بزرگ تهران و نحوه برخورد ماموران زندان تحت تعقیب قضایی قرار گرفته است.
علی‌رغم آزادی 5 تن از متهمان پرونده موسوم به فعالان فیسبوکی، رویا صابری نوبخت یکی از متهمان این پرونده با وضعیت نامناسب جسمی و تشنج‌های مکرر برخلاف وعده آزادی از سوی مسئولین قضایی به این زندانی عقیدتی همچنان در بند زنان زندان اوین نگهداری می شود. هیئت نظارت بر مطبوعات سایت اصولگرای جهان نیوز را توقیف کرد. علت توقیف انتشار دو خبر در حوزه امنیتی اعلام شده است. این سایت اخیراً از حضور رهبر طالبان در ایران و مذاکره با مقامهای جمهوری اسلامی خبر داده بود. سپاه پاسداران ایران میگوید در درگیری سپاه با پیشمرگان حزب دموکرات کردستان در منطقه اشنویه 9 پیشمرگه و 2 تن از افراد محلی سپاه کشته شدند. رسانه‌های نزدیک به حزب دموکرات تعداد کشته‌های سپاه را بیشتر اعلام کردند. ایران علیه رأی دیوان عالی آمریکا برای مصادره 2 میلیارد دلار از اموال بانک مرکزی ایران در ایالات متحده به دیوان بین‌المللی دادگستری شکایت کرده است. روحانی تأکید کرده تهران این شکایت را تا رسیدن به نتیجه پیگیری می‌کند. جایزه حقوق بشر وایمار به دلیل فعالیت‌های درازمدت و جسورانه نرگس محمدی به این فعال مدنی اهدا شد. گفته می شود در صورت عدم شرکت محمدی در مراسم، شیرین عبادی به نیابت از او جایزه را دریافت خواهد کرد. به گزارش خبرگزاری هرانا، علی حسن شمایلی از فعالان سیاسی و اصلاح طلب استان کرمانشاه روز دوشنبه 24 خرداد ماه در شهرستان سنقر توسط اطلاعات سپاه پاسداران در منزل شخصی خود دستگیر شد. در پی شکستن لوله گاز در جریان حفاری تونل مترو در شمال غرب تهران انفجار مهیبی رخ داده که هنوز از میزان خسارت و تلفات احتمالی آن خبر دقیقی منتشر نشده است. برخی منابع از کشته شدن 2 کارگر خبر دادند. شب و روزتان خوش.